این هم گاراژ فردوسیه. گاراژ فردوسیش میگن که دیگه تعمیرگاه. این مغازه روبرویی که شما ملاحظه میکنید مغازه آقا محمد عطار بود. می توضیح بدیم توی گاراژو. این گاراژ به نام گاراژ جعفرخانی میگفتنش، به نام مشت علی بود. صاحبش به نام مشت علی آدم هیکلداری بود و این قسمت که شما ملاحظه میکنید قسمتی بود که ابوالجاوید دست اوشون بود، یه مرد با شخصیت متدینی بود و ایشون میوه شیراز وارد به اینجا میکرد و میدن به دکاندارا. ما میدون تربار نداشتیم، از اینجا شروع میشد که بعدها دیگه ول شد و دیگه میدون آوردن پشت زندان زدن و اینا دیگه ول شد. بعد اینجا مغازه که الان ماشین پارکه، یه نفر به نام محمود سیف مکانیک بود، بغل دستش کریم سیف داداشش صافکار بود و همینجور ادامه داشت و اینجا. ولی گاراژ با گاراژ فردوس اول یکی بود که مثلا سابق شطور میمد از این برابر من اشغال میکردن و مثلا آسوقی داشتن چیزا میسن، بعد شد جدا شد که اون مال گلشن شد، صاحبش آقای گلشن بود. این به نام علی مشت علی شد که دیگه جدا شدن دیگه. باید بریم گاراژ فردوسی. این دانه مال کارمسر آچخان بوده. دانه این مغازه که ملاحظه میکنی به نام حاج اسماعیل. حاج اسماعیل دی بزرگی که مرد متدین با شخصیتی بود و بچه هایی هم تو جامعه داد که واقعا تونستن جای خودش پر کنن، الان کاسبی میکنن، برای زندگی میکنن واقعا. و روح شاد باشه، خدا رحمتش کنه، مرد با شخصیت متدین بود، روح شاد. و این آقازادهش هم جلیل سلام مخص اراده آقازادهشون هستن. قربان شما زنده باشه عزیزم، قربان دارم. خوب شما؟ قربان دارم. داخترم نمی‌کنم. زنده باشه. رو پدرش قربان. رو پدرش شاد باشه واقعا. خیلی ممنون. سلامت واقعا که شما زنده باشید. متشکرم. مرد واقعا با شخصیتی بود. خیلی ممنون. لطف خدا رحمتش کنه. خدا رحمتش کنه. شما زنده باشید. و واقعا بچه‌های خوب تو جامعه داد. لطف دارید. به جای خودتون مثلا محبت دارید. قربون دارم. خواهش می‌کنم حاجی. ساخت نبینید. اختیار دارید. خدا داداشتون بیامرز، پدر مادرتون خدا رحمت کنه. خدا عزیزم. قربان زنده باشید. خدا رحمت کنه واقعا. رحمت رفتگان شما رو. شما محبت دارید. امر داشته باشید. خوشحال شدم. خدا نگهدار.
بریم گاراژ فردوسی. این سردرو خیلی چی بود، این سردر جالبی بود، آتیشی زدن واقعا. سردر آتیش زدن واقعا، از تاریخی درش آوردن. یه نفر بود کلسن بهش برنج میپختون بالا، قهوه‌خونه کوچیکی هم بود، مردم میرفتن واقعا برنج خورشش حرف نداشت. بعد آخرا به این صورت درش آوردن، با آثار تاریخی بودی آتیشی زدن. هم دکونه آقا محمد عطار بود. این سرنبشه یه خیاطی بود، علی اکبر. این کوچ مال لامر، خلیل لامه که مغازه برنج فروشی داشت. اینجور اومد به حساب گاراژ تعبیل چی بود به حساب همون چی بود گفتم، دست بنده خدا بود. بعد این گاراژ که ملاحظه میکنی شده الان هتل شمس. گاراژ اولش مال جعفرخانی بود، بعد فروختش به محمد شمس آبادی که او هم واقعا مرد متعین بود. بعد گاراژ ایستگاه بوناتیا بود که بوناتیا میمدن گاراژ اینجا مثلا مسافرت میمدن میرفتن، این ماشینش اینجا بود و توش به حساب کشمش، گردو، بادم اینا از به مثلا بونات میوردن اینجا. بیاین دالوندار داشت به نام مشتسن که مرد با خدا و خیلی مرد محترمی بود، به رحمت خدا رحمت کنه، نگهبان بود به حساب. اینجا مسافرت که اومد آقای میر شمس خریدش به صورت درش بود. نه مغازه مشغولی بود، مغازه استولای نیاسب قهوه‌خونه استولای دیوسرگی بود که حاج عبدالخالق نظارت میکرد روش کار میکرد. بعدش شعبون تراشکار بود، بعدش مصطفی نونبو بود، حاج مصطفی نونبو بود. همجور که الان به صورت درش آوردن. یه گاراژ هم تحویل مثلا چی به حساب نگهدارش مدتی سلایی بود، حاج احمد سلایی که به حساب اجاره میداد. بعد این مغازه دوزی مال یه پیرمرد اصفهانی بود که الان خدا رحمت کنه. بعد شاگردش ورشتاش به نام مهدی، حاجی مهدی. بعدش یه بالخونه میرفت بالا از در او برترش یه مغازه بود، نجاری بود، اتاق سازی، کامیون میساخت به نام فلامرز فروختش به حاج غلام شاه چراغی یا حاج محمود اینا که توش کار میکردن. بعدش نگهبانی بودی عباس بوناتی، اینجا نگهبانی ای بود که مدت‌ها اینجا بود، الان به رحمت خدا رفتن دستگیر نمیدونم حالا. واقعا شده. بعد اینجا به اجازت اون مغازه که نیمکشه با دانه اوبریش نجاری عباس اصفهانی بود که اتاق باری کامیون میزد. بعدش اومد بچه‌هاش اومدن که دنش اتاق سازی اتوبوس. بغل دستش که الان مهتابتش روشنه به نام اسمنصور گلگی ساز بود که بنده توش داشتم کار میکردم، مدت‌ها اینجا کار میکردم، شاگرد منصور بودم. بعدش نقاشی بود به نام آقشیر اصفهانی که علی خان اکبر اصفهانی بودن. بعدش به حساب چی بود؟ آهنگری بود به نام بادر نعمتی. بعدش مکانیکی بود حاج بهزاد که کرامت نستعین شاگردش بوده. اینا مکانیکی کار میکردن.
دیگه همینجور ادامه داشت تا آخر که الان به صورت در اومده، معلوم نیست چی، خرابه شام شده. خرابه شام شده واقعا. ای اختادی بیداد از روزگار. حالا میان دیگه تحویل کی هست. شاه چراغ هم از این هم راه داشت، البته مغازش این برم راه داشت، از این برم در داشت، مثلا کاراش که کار ماشین میوردن شیشه رو عوض میکردن، کارهای دیگهش میکردن.